میگم شما عمه هاجر رو راضی کنین. نکنه دوباره بعد جواب رد اونا باز عمه یاد ازدواج من و امجد بیفته. من نمیخوام باهاش ازدواج کنم. مگه دیوونه شدی تو؟ این که اونا قبول نکردن که خیلی عالیه بتول. حالا دیگه راه برات باز شدی. تو باید خوشحال باشی. مامان، شما اصلا به احساسات من اهمیت نمیدین. من اینقدر بیارزش شدم. خودتون فکر کنین مامان با جواب منفی خاله فهیمه دردانه از دل امجد بیرون میره؟ نه نمیره. دیگه منم هیچ وقت نمیتونم با همچین آدمی که یه دختر دیگه تو دلش خوشبخت بشم. اینقدر از این فکر رو نکن. دخترای آروم مورد توجهن. دخترای شیطونو کسی نمیپسنده. بعدم تو نباید توی این قضیه نظر بدی که هرچی ما برات تصمیم بگیریم همون درسته. باید قبول کنی. آخه سلام. مامان، سلام علیکم. امروز خیلی دیر از اداره نیومدی؟ این دیگه چی آوردی؟ براتون شیرینی آوردم. شیرینی؟ به چه مناسبتی؟ حقوقم زیاد شده مامان. راست میگی؟ به نظرتون میتونم بهتون دروغ بگم؟ رئیسم حقوقمو برده بالا. میخواد بهم ترفیع بده. چند روز دیگه هم اضافه حقوق دارم. شرکتم بهم ماشین میده. هی خدا شکرت. میخوام از دست خودم شیرینی بخورین. تو هم بخور. مثل اینکه امروز روز خیلی خوبیه. تا خبر خوب با هم دیگه رسید. خبر خوب دیگه چیه مامان؟ فهیمه دیگه. دخترم بتول، برو واسه بابات شیرینی ببر. چشم مامان. راجع به چی حرف میزنی؟ خبر خوب دیگه اینه که شر دردانی دیگه کم شد. میبینی اختر، دخترت بزرگ شدن و از من سوال میکنن، سوالایی که هیچ جوابی براشون ندارم. هر زخمی که دنیا به هم زده رو خوبش کردم، ولی سوال دخترت داره جیگرمو پاره میکنه. باید به اونا هم جواب بدم. اونا هم دارن درگیر مشکلات میشن. تو به بگو چی کار کنم؟ چه جوابی بدم؟ چطوری باید خیالشون رو راحت کنم؟ چطوری خیالشون راحت میشه؟ باید چطوری قانعشون کنم؟ چه دلیلی براشون بیارم؟ چه دلیلی بیارم؟ چی شده امجد؟ از وقتی اومدی خونه همینطوری ساکت نشستی؟ آخه پسرم یه چیزی بگو، چی شده؟ چرا انقدر ساکت شدی؟ مامان تو رو خدا تنها بذارین لطفاً. نمیخوام با کسی حرف بزنم. نمیتونم تنها ولت کنم. خب بهم بگو چی شده؟ تا وقتی نگی من همینجا میشینم و نمیرم. نجیب احمد، تو با پسرت حرف بزن. شاید جواب حرفای تو رو بده. واسه چی ما رو اذیت میکنی؟ به خاطر اینکه خوشحال بشی رفتیم خواستگاری. حالا که جواب رد دادن تقصیر ما چیه؟ نمیتونیم از کسی به زور بله بگیریم. مگه نه؟ راست نمیگم؟ چرا دقیقاً؟ منم دارم سعی میکنم همینو بهش بفهمونم. این ازدواج فقط برای این نشد که شما نمیخواستین این کار بشه، همین. منظورت چیه؟ من برای چی نخوام تو ازدواج کنی؟ این همون رازیه که یا شما میتونین فاشش کنین یا که خاله فهیمه. این حرفا چیه میزنی؟ حواست باشه. خیلی خوب میدونم که فقط واسه ظاهرسازی رفتین اونجا، وگرنه شما و خاله فهیمه از قبل تصمیماتتون رو گرفته بودین که این ازدواج جور نشه. مثل اینکه اوضاعش خیلی به هم ریخته. واسه همین داره مزخرف میگه. تنهاش بذار تا صبح خوب میشه. بگین دیگه، اون روز تا نصف شب نشسته بودین با خاله فهیمه دوتایی چه تصمیماتی گرفتین؟ از همش خبر دارم. خوب میدونم شما و خاله فهیمه که یا کجا یواشکی همدیگه رو میبینین و با هم صحبت میکنین. بگین باهاش چه ارتباطی دارین؟ اون روز خونشون خاربارم برده بودین. تا امروز حسابی ماها رو بازی دادین بابا. فقط مامان گول نزدین، شما با احساسات منم بازی کردین. هیچ وقت نمیبخشمتون، هیچ وقت نمیبخشمتون بابا. به به نجیب احمد، خیلی خوب بازیمون دادی مرد. چه فکری کردی؟ گناهی که تو تاریکی نصف شب بکنی مخفی میمونه؟ یادت باشه چوب خدا صدا نداره.
چه حرفایی میزنی؟ من هیچ گناهی نکردم. اگه به من اعتماد نداری خب بیا با هم بریم پیش فهیمه. خودت ازش بپرس که شب واسه چی رفتم اونجا. باشه نجیب احمد، به روباه گفتن شاهدت کیه؟ گفت همین دومم که میبینی. من اشتباهی نکردم، فقط مادر بزرگ مریض بود، رفتم حالشو پرسیدم اگه چی بیداره. برای ثوابش به نیت من شک نکن. من به نیت تو شک ندارم. من مطمئنم نجیب. این همه سال گذشته ولی فهیمه هنوز از دلت بیرون نرفته. هنوزم وقتی اسم فهیمه میاد بلافاصله آه میکشی. باشه، حالا قضیه از آه کشیدنم جلوتر رفته و انگار وقت دید و بازدیدا رسیده. راستشو به هم بگو نجیب احمد، نکنه رفتی این فهیمه رو عقد کردی؟ هنوز عقدش نکردم، ولی روزی که قبولم کنه همون روز عقدش میکنم. حالا فهمیدی؟ نجیب احمد، اگه عقدش میکردم اونقدر بی‌آبرو نمیشدم که الان شدم. از وقتی با این زن ازدواج کردم زندگیم عذاب شده. از بس به هم بی‌اعتماده. منم آدمم، منم آرامش میخوام. باشه هاجر، اطمینان تو از بین نمیبرم. با فهیمه عقد میکنم و بهت نشون میدم که چه خبره. تو هم شنیدی بابات بهم چیا گفت؟ من تو اینجا وایستادی؟ من اصلا نمیفهمم. آخه من چرا انقدر بدبختم؟ پدر و پسر فقط راه خونه فهیمه رو بلدین. نمیفهمم اون زن چی از زندگی من میخواد. داره انتقام چی رو میگیره؟ بابات وایستاده تو صورت من داره تهدیدم میکنه، میگه با اون ازدواج میکنه. آخه من چه گناهی کردم؟ چه گرفتاری شدم آخه؟ شما دوتا پدر و پسر تا وقتی منو نکشین خیالتون راحت نمیشه که نمیشه. بیا صابونه بخور. میل ندارم. با من بخور دیگه. دیشبم گرسنه خوابیدی. بیا بخور. بخور. آفرین. چرا مامان این کارو کرد گلناز؟ من ازش پرسیدم، میگه بیچاره‌ام، مجبورم. مجبور؟ آخه چی مجبورش کرده؟ این سوال هم ازش پرسیدم ولی دلش نخواست جوابی به سوالم بده. حرفو عوض کرد و رفت. آخه چه جوابی بده؟ ولی من همه چی رو میدونم. جواب این سوال برام مثل روز روشنه. جوابش دایی نجیب احمده. اصلا میدونی گلناز، اینکه یهو دایی نجیب احمد با همون مهربون شده علتش چیه؟ عجیب نیست؟ حتما از سمت مامان یه علاقه هایی دیده که جذبش شده. اون کاراش اتفاقی نیستن. برای همینه که این دوتا من و امجد و بازیچه بازیای خودشون کردن. دیوونه شدی مگه؟ اشتباه فکر میکنی، اصلا اینطوری نیست. اگه اون دوتا عقدم بکنن تو و امجد شرعاً میتونین با هم دیگه ازدواج کنی. با هم شوخی نکن گلناز. اصلا حوصله شوخی ندارم، الان خیلی جدیم. باهات شوخی نمی کنم دردانه. راستشو بخوای تا چند روز پیش منم با همین فکر و خیال دل خودم رو خون کرده بودم، ولی الان اینجوری فکر نمی کنم. میدونی چرا؟ چون که هر راهی که پیش پای ماها هست تو تقدیرمون نوشته شده. هرچی هم که فکر کنی مامان مقصر مشکلات توه، بازم نمیتونی سرنوشت تو عوض کنی. همه این بدبختیایی که توی قسمتمون نوشته شده رو آخرش باید بکشیم. من این چیز حالیم نمیشه گلناز.
ولی اینو میدونم که این ازدواج و مامان خودش به هم زد و تمومش کرد. اگه اون میخواست این ازدواج خیلی راحت جور میشد. یه چیزیو بهت میگم بدون گلاس، خوب یادت بمونه. من به جز امجد با هیچ کس ازدواج نمی کنم. به هر قیمتی که شده با امجد ازدواج می کنم. من شکست و قبول ندارم. من قبولش ندارم. شماها صبحانه خوردین؟ بله مامان، برای مادر بزرگم بردم. واسه شما بیارم؟ آره، واسه من فقط چای بیار. یه لحظه برم پیش دردانی. مامان، اون خیلی ناراحته. اگه الان پیشش نرین خیلی بهتره. من براتون صبحونه میارم. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. जाने कैसा दर्द है, दीवाना कोई दिल है, मिले हैं कैसे सिले, ऐ मेरे खुदा। بفرمایید مامان. دخترم، اون خواهرته. تو باهاش یکم حرف بزن. من چی بهش بگم مامان؟ من که واسه سوالاش هیچ جوابی ندارم. مگه چی ازت میپرسه؟ مامان، فقط دلیل جواب منفیتونو بهش بگی. حالش خوب میشه. نمیتونم چیزی بهش بگم. مامان، ذهنیت اون از شما خیلی خراب شده. به کسی هم چیزی نمیشه گفت، درسته، ولی زندگی خودمون اینجوری نابود میشه. پس اگه شما میخواین که کل زندگیمون نابود نشه، لطفاً همه چی رو راست بهش بگین. تلخی حقیقت میتونه اون مسمومیت رو کمتر کنه. این دیگه میل خودتونه. هر کاری دلتون میخواد بکنین. الو، فهیمه، حالت چطوره؟ من خوبم. باید الان ببینمت. اگه خونه ای راه بیافتم. الان؟ نه من باید برم سر کار. یه کار جدیده، رفتنم خیلی واجبه. باید حتما امروز بری. خب فردا برو. نجیب، موضوع استخدامه. ممکنه جامو بگیرن. باید حتما همین امروز برم. ببین فهیمه، تو متوجه نیستی. من خیلی نگرانم. مشکل خیلی بزرگی پیش اومده. تا باهات صحبت نکنم نگرانیم رفت نمیشه. بفهم الان بیام. برای چی متوجه نیستی؟ من الان باید برم. شما هم نمیتونی بیای. مزاحمت نمیشم.
فقط خونه بمون، الان دارم میام. برگشتم هر جا که خواستی برو. خداحافظ. مامان مامان چیه؟ چی شده؟ ببینم حالتون خوبه؟ آره خوبم. چطور؟ جایی داری میری؟ آره امروز امتحان دارم، میرم امتحان بدم. آها باشه تا برو. خداحافظ. خداحافظ. ببخشین. کجا میری؟ خب یه کار واجب دارم، زود برمیگردم. چقدر کارت واجبه؟ واسه چی میپرسی؟ واسه مشتری کد 108 باید مبل بفرستیم. همینطوری داره زنگ میزنه. اگه شد زود برگرد. دیگه این یکی کار خودت بکن. تو نبوده من نمیتونی یه جنس بفرستی آخه همش اینجا نشستی. باشه فهمیدم، خودم ردیفش میکنم. منو آشغال فرض کرده. حالا چه کار واجبی داره که باید براش کلم بزنه؟ حتما یه چیزی هست. آصف بیا اینجا پسرم. بله. برام یه کار واجبی پیش اومده. باشه. برای کد 108 جنساشونو باید بفرستیم. انجامش بده. بله چشم. ممنون. خواهش میکنم. بله فهیمه بگو. خب به نظرم شما خونه نیایین بهتره. میتونیم بریم بیرون؟ این که خیلی خوبه. نمیدونم چرا به ذهن خودم نرسید. تو یه کاری کن، از خونه بیا بیرون تو خیابون. من تو راهم، 5 دقیقه دیگه میرسم. خیلی خوب باشه. خوبه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مادر جان من کاری دارم، میرم بیرون. دردان خور است. اگه چیزی لازم داشتین حتما صداش بزنین بیاد. گلنازم رفته امتحانش رو بده. حالا امروز حتما باید بری بیرون؟ بله بهتون گفته بودم چند روز پیش که یه جایی واسه کار رفتم. داشتم فکر میکردم امروز برم اونجا. خیلی وقته که نرفتم. حالا نمیدونم کارش درست بشه یا نه. حالا چرا دارین سوال میکنین؟ حالتون خوبه؟ آره من که خوبم. مگه چم شده؟ همینطوری پرسیدم. بیا یه لحظه بیا پیشم بشین. از دیشب خیلی دلم گرفته بود. من که همینطوری حرف میزنم، خودتم میدونی. ولی تا امروز رو حرف من حرف نزده بودی دخترم. ولی دیروز تو جور دیگه شدی. ببین فهیمه منو ببخش باشه. من دیروز ناخواسته دل تو شکوندم و ناراحتت کردم. مادر اینطوری نگین. من از حرفتون ناراحت نشدم.
شما بزرگ این خوره این. دیگه اینطوری نگین. من میرم دیگه، دیرم شده. یه لحظه بمون. خدا بیامرز اختر اگه امروز زنده بود نمیذاش حتی نگاه یه مرد نامحرم به صورت زنش بیفته. ولی فهیمه الان که تو مجبوری کار کنی دیگه باید بفهمی دیگه این دور و زمونه واسه زن قشنگ و جوونی مثل تو خوب نیست که هر جایی بری و واسهشون کار کنی. تو حواست به آدما باشه، چون که مردم خیلی بیرحم شدن. یه چیز دیگه ولی یه چیز دیگه نشون میدن. واسه همین باید خیلی حواست جمع باشه. میفهمی که شما نگران من نباشین. تا شما با من هیچ غمی ندارم. فقط برام دعا کنین همه چی درست میشه. دیگه بهتر من برم. خیر باشه. اختر کجا رفتی؟ آخه الان سن رفتنت نبود پسرم. من به جات باید میرفتم. مادرتم گول زدی. داری میبینی خودت دیگه زندگیمون چطوری میگذره. تو نبودنت ما چه زندگی داریم. امجد چرا گوشیشو جواب نمیده؟ از دیروز گوشیش خاموشه. نه یه زنگ به هم زده نه یه کلام حرف زده. نکنه به خاطر جواب رد مامان از من زده شده. حتما خاله هاجر بهش اجازه نمیده با هم حرف بزنه. باید بفهمم چرا با هم حرف نمیزنه. چی کار کنم؟ چطوری بهش زنگ بزنم؟ چطوری ببینمش؟ کجا برم آخه؟ به نظرم که بریم یه جا راحت حرف بزنیم. نه خب من یکم عجله دارم. هرچی میخواین بگین همینجا بگین. نمیشه همه حرفا رو تو ماشین زد. بهتره بریم یه رستورانی اونجا با هم صحبت کنیم. خوبه؟
چرا وایستادی؟ بشین دیگه. میدونی بهترین چیز این رستوران چیه؟ غذاش خیلی خوشمزه است. یه کاری کنیم امروز غذای چینی بخوریم. برای چی من آوردین اینجا؟ چه حرفی داری؟ چرا عجله داری؟ ببخشین. عجیبه. من هنوزم خوب یادمه تو غذای چینی خیلی خوشمزه‌ای میپختی. تا وقتی اختر زنده بود منو میآورد خونه پذیرایی میکرد با غذاهایی که تو میپختی. ولی الان من که گفتم بهتون خیلی وقت ندارم. هر حرفی داریم به هم بگین زودتر. من غذا نمیخورم. برای چی با ازدواج بچه ها موافقت نکردی؟ روز قبلش به هم گفته بودی که میخوای امجد و دردانه با هم ازدواج کنن. حقیقتش اینه که من موافق نبودم، ولی به خاطر خوشحالی تو نظرمو تغییر دادم و هاجرم راضی کردم. نمیفهمم که چی شد، چرا قبول نکردی؟ شما بگین، شما برای چی نمیخواستین دردانه و امجد با هم ازدواج کنن؟ خب ببین، تو که اخلاق هاجر رو خیلی خوب میشناسی. اون هیچ وقت دختر تو رو به عنوان عروسش نمیپذیره. اون تا امروز منو نبخشیده. دیگه چطوری تو با دخترتو ببخشه؟ زندگی دخترتو براش عذاب میکنه. برای همینم نمیخواستم امجد با دردانه ازدواج کنه، اما به خاطر خوشحالی تو هاجر رو مجبور کردم و آوردم تا خونت. تو بگو چرا جواب رد دادی؟ من قبول نکردم چون میدونستم هاجر هیچ وقت دختر منو با روی خوش قبول نمیکنه. اگه اینطوری بود به خودم باید میگفتی. منم هاجر رو نمی آوردم. البته خوب شد جواب منفی دادی. راستشو بخوای خیلی از این تصمیمت خوشحالم. تصمیم خیلی عاقلانه ای بود. ازدواج به زور که نمیشه. میدونی چیه؟ امجد فکر میکنه تو به خاطر من جواب رد دادی. شاید ما دوتا، فکر کنم دردانه بهش گفته که چند بار اومدم دیدنت. اینم گفته که براتون خاروبارم آوردم. احتمالا فکر میکنه من و تو یه ارتباطی با هم داریم و به خاطر اونه که نمیخوایم اونا با هم ازدواج کنن. فهیمه، تو خیلی خودداری، خیلی صبوری. منم خیلی منتظر موندم. به نظرم الان وقتش رسیده. ما دوتا باید در مورد خودمون تصمیم بگیریم. ببین فهیمه، من قبلا هم بهت گفتم حاضرم مسئولیت تو و دختراتو به عهده بگیرم. بهشون محبتی رو میدم که تا امروز ازش محروم بودن. فقط یه بار جواب مثبت بده. بعدش بشین ببین که کسی در مورد تو و دخترات غلط اضافی نمیکنه. ببین فهیمه، من الانم میتونم برات هر کاری بکنم، اما به چه عنوانی ها؟ اگه تو از حرف این مردم میترسی، خب مردم الانش هم دارن حرف میزنن. به هم اعتماد کن. اگه ما دوتا با هم عقد کنیم دهن همه بسته میشه. من بهت قول میدم که قطعا خوشوقتت کنم. تو رو خدا این ننگ بیوه بودن رو تموم کن. ببین فهیمه، ازدواج کردن حق شرعی من و توه. من از کسی نمیترسم. اگه تو بخوای حتی میتونم همه چیزو به هاجر بگم. من تصمیممو گرفتم. اگه به خاطر ازدواج کردن با تو مجبور شم هاجرم ترک میکنم. حتما ترکش میکنم.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من منتظر جوابت میمونم. ببین فهیمه، این که تو همش میری سر کار من اصلا دوست ندارم. همین که ازدواج کنیم به خدا قسم حتی نمیذارم آب تو دلت تکون بخوره. این قول من به توه. زندگی تو پر از خوشی میکنم. مراقب خودت باش. آی رانیا، آخه چی بگم؟ هیچ وقت نجیب احمد توی زندگیمون همچین جسارتی به خرج نداده بود. همیشه یواشکی میرفت دیدن فهیمه، ولی هیچ وقت اینقدر راحت و سریع از عقد کردن باهاش حرف نزده بود. هنوز باورم نمیشه اینو شنیده باشم. وای رانیا، حس میکنم به اون فهیمه لعنتی بدجوری باختم. به خواهی سیاه نشوندتم. نه آبجی هاجر، تو رو خدا این حرفا رو نزن. تو که حسابت خیلی قوی تر از اینا بود. اگه الان شکست بخوری دیگه بعدن چی میشه؟ الان باید حسابی رو پاهات وایستی. باید با شجاعت با فهیمه مبارزه کنی تا برنده شی. وای رانیا، من چطوری باهاش مبارزه کنم؟ وقتی این همه سال شوهرم نتونسته از فکرش بیرون بیاد، دیگه چه گله‌ای از فهیمه دارم؟ نجیب احمد دیگه هیچ ترسی از من نداره. دیشب که تهدیدم کرد فکر میکردم صبح پا میشه زانو میزنه و ازم عذرخواهی میکنه، ولی نه، با خیال راحت از خونه رفت بیرون. خواهر آخه چی بگم از بدبختیم، انگار کارش راحت تر کردم. میبینی رانیا؟ چند روز دیگه که بشه اون فهیمه میشه هوای منو میاد میشینه جلو. اما دارم بهت میگم قبل اینکه همچین چیزی بشه من زهر رو خوردم. خدا نکنه همچین چیزی بشه خواهر. بعدم بله، تو تنها نیستی که ما هممون باهاتیم. اگه داداش نجیب احمد همچین فکری هم بکنه ها، ما نمیذاریم اینطوری بشه، اصلا نمیذاریم بشه. کی جلوشو میگیره رانیا؟ آدمی که آب از سرش گذشته باشه دیگه کاریش نمیشه کرد.
ای بابا چرا یادت رفته؟ تو یه پسر جوون داری. اون راه پدرشو میبندی. تو بهش بفهمون. بگو با باباش حرف بزنی. هی بابا رانیا، اونا که ولش کن. اون که خودش مجنون و عاشق شده. کل شب میشینه اشک میریزه. صبحم که میشه از خواب پا میشه و از خونه میزنه بیرون. گوشیشم خاموش میکنه. آخه از کدوم بدبختیم بهت بگم زن داداش؟ باشه رانیا، من فعلا برم دیگه. سرم خیلی درد میکنه. بعد با هم صحبت میکنیم. باشه خواهر، خیلی مراقب خودت باشی. آن رسی قرص سردرد بخور و بعدش بخواب. باشه رانیا، فعلا خدافظ. بهتون 1000 بار التماس میکنم خاله، منو امجد از هم جدا نکنین. لطفاً امجد و دست کسی دیگه ای نسپارین. ما همو دوست داریم خاله، بین ما دوتا وای نستین. ازدواج ما رو به هم نزنین. جدا؟ پس این تصمیمو گرفتی؟ اون گوشاتو خوب باز کن دردانه. این زیبایی تو که به خاطرش پسرم دنبالت افتاده و تو هم ولکنش نیستی، من اونو از بین میبرم. روی صورت دستید میپاشم دختر. فهمیدی یا نه؟ از امروز به بعدم اگه اسم پسرمو بیاری دیگه من تقصیری ندارم. چرا اینطوری میکنی؟ که دارم بهت میگم. خاله ازتون خواهش میکنم یه بار حرف منو گوش کنی. خاله وای خدایا، مادر و دختر دنبال شوهرم و بچم افتادن. چی کار کنم من؟ ول کنم نیستن انگار. پدرشونو در میارم، هم فهیمه همین دخترش. मालूम ना था तुम यूं मिलोगे, कितने सहेंगे सितम, आंसू बहेंगे, सांसें थमेंगी, कैसे छुपेंगे हम. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.